نگاهی به چند خبر کوتاه. درس خارج فقه بزرگ مرجع جهان تشیع آیت الله العظمی سید صادق شیرازی دامظله پس از تعطیلی درس ایشان به مناسبت ماه مبارک رمضان از روز یک شنبه دهم اردیبهشت 1402 در مسجد امام زین العابدین علیه السلام آغاز می شود. علما و فضلای حوزه های علمیه می توانند از تاریخ مذکور از محفل علمی آن بزرگ مرجع دینی بهره مند شوند. علاقمندان علم و فقاهت در سرتاسر جهان نیز می توانند فایل صوتی درس خارج فقه معظم الله را به روز از طریق کانال تلگرام رادیو مرجعیت دریافت نمایند. منابع سوری از کشف و ضبط مقادیر زیادی سلاح و مهمات سنی های تندروی داعش در حومه درعا در جنوب سوریه خبر دادند. گفته می شود این سلاح‌ها و مهمات شامل تفنگ‌ها و تیربارها، توپخانه، بمب و خمپاره و مقادیر زیادی مهمات است. این منابع افزودند طرف‌های متخصص به عملیات خود برای پیگرد تروریست‌ها و پاکسازی مناطق آزاد شده برای حفظ جان شهروندانی که با آنها برای کشف مخفیگاه‌های سلاح تروریست‌ها همکاری می‌کنند ادامه می‌دهند. مطالعه جدید دانشگاه انگلیای شرقی انگلستان نشان می‌دهد که کیفیت پایین هوا می‌تواند باعث نقص‌های شناختی در نوزادان و کودکان نوپا شود و تأثیر منفی بر رشد مغز کودکان و به طور بالقوه عواقب مادام العمر داشته باشد. محققان در این مطالعه ارتباط بین کیفیت پایین هوا در هند و اختلال شناختی در کودکان زیر 2 سال را بررسی کردند. این مطالعه اولین مطالعه است که ارتباط بین کیفیت پایین هوا و مشکلات شناختی نوزادان را در دوره بحرانی اوج رشد مغز که به سموم حساس است را بررسی می کند. فرماندار ایالت نیوجرسی آمریکا روز شنبه 9 اردیبهشت اعلامیه ای را امضا کرد که در آن ژانویه را به عنوان ماه میراث مسلمانان نامگذاری شد. مدافعان حقوق مسلمانان که برای چندین سال برای این نامگذاری تلاش کردند از این امضا به عنوان یک لحظه تاریخی استقبال کردند. مجلس ایالتی در ماه مارس و مجلس سنا نیز در فوریه این قطعنامه را تصویب کردند. این قطعنامه از فرماندار می‌خواهد که هر سال اعلامیه‌ای صادر کند و سازمان‌های دولتی محلی و سازمان‌های علاقمند بخواهد که این ماه را با مراسم فعالیت‌ها و برنامه‌های آموزشی برگزار کنند. در نیوجرسی مسلمانان 3% از جمعیت حدود 300 هزار نفر را تشکیل می‌دهند. آنتونیو گوترش دبیر کل سازمان ملل می‌گوید که مردم افغانستان به کمک‌های فوری بشردوستانه نیاز دارند و حضور کارمندان زن برای توزیع این کمک ها ضروری است. او شنبه شب 9 فروردین در توییتی نگاشته است که لغو تمام اقدامات که حقوق زنان برای کار را محدود می کند برای دستیابی میلیون ها نفر در افغانستان که به کمک های بشردوستانه نیاز دارند کلیدی است. گوترش از طالبان خواسته که سیاست‌های محدود کننده این گروه علیه حق کار زنان را لغو کنند. این در حالی است که شورای امنیت سازمان ملل متحد نیز با صدور قطعنامه‌ای محدودیت‌های طالبان برای کار و آموزش زنان و دختران افغانستان را محکوم کرده و از این گروه خواسته تا ممنوعیت‌های اعمال شده را لغو کند. تولیت مسجد کوفه از شبکه جهانی النجف الاشرف HD از شبکه‌های ماهواره‌ای مرتبط با بزرگ مرجع جهان تشیع آیت الله العظمی سید صادق شیرازی دامظله و مسئول این شبکه سید زید الغرابی الحسینی به پاس شرکت در 12 جشنواره بین‌المللی سفیر فرهنگی تجلیل کرد. در این مراسم جمعی از مقامات دولتی، نمایندگان مجلس عراق،
شخصیت‌های مذهبی، اجتماعی و فرهنگی و علمای حوزه علمی نجف اشرف حضور داشتند. طی این اقدام سید محمد موسوی تولیت مسجد کوفه لوح سپاس این مجموعه را به سید زید القرابی اهدا کرد. کمیته نیکوکاری وابسته به مسجد و حسینی آل یاسین در شهر سیدنی استرالیا از مراکز مرتبط با دفتر بزرگ مرجع جهان تشیع آیت الله العظمی سید صادق شیرازی دامزه‌لوح به قربانی کردن تعدادی مرغ نذری اقدام ورزیدند. گفتنی است این اقدام نیکوکارانه در ابتدای ماه شوال 1444 قمری و با هدف سلامتی امام زمان عجل الله تعالی فرجه صورت گرفت و گوشت این قربانی میان خانواده های نیازمند در شهر قم توزیع شد.